بسم الله الرحمن الرحیم. In the name of Allah, the Beneficent, the Merciful. اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. بعضی از افرادها را وقتی که انسان من سوسایتی میگرنه همیشه از دیگه نفرت مونه، همیشه در گمانی بد مبتلا هست، همیشه که دیگه از نگاه دشمنی دیگه را توغمونه. برای از اینکه انسانها یا مو بعض اوقات ممکنه در مرض مبتلا باشی، از دیگه نفرت نکنی، باید چند نکته را مد نظر بگیری. به هر حال وقتی که تو از دیگه کی نفرت مونی، از خود خو یک علت داره، از خود خو یک کاز داره، از خود خو یک ریزن داره که مو او ریزنز را یا او کازیس را یا او عوامل را باید مو بفهمی تا از دیگه مون بهتری که نفرت نکنی و دشمنی را مو ایجاد نکنی. اولنا نکته که مو میتونی از دیگه نفرت نکنی و طرفش توجه بدی ایه که منطقی و لاجیکلی ما باید فکر کنی. ابعاد مختلفی شخصیت ها را یا از اون فرد را که میخوایی مو ازش نفرت کنی او را مو باید توخ کنی که او چی شخصیت داره و مالک چی خصوصیات که است. دویمه نکته باید مو آگاه باشی افرادهایی که مو را ضرر آزار میده یا ضرر میده یا مو تنگ مونه از هر لحاظ، مو باید توجه کنی که این افرادها بی هدف هستند، این افرادهای ناموفق و ناکام هستند که چون خودش ناکام است و خودش یگو هدف نداره، عالی از تو چنگاو شده یا از او چنگاو موشنه و آزار میده. وقتی که مو افرادها را از این نگاه توخ کدی، از این انگل توخ کدی، پس مو از نفرت نمونی موگی بیل ده حال چی بیلی کارخو کده بوره و خود خورا یک زندگی آرام نصیب خو کستمونی و خوشخرم زندگی تیر مونی. دیگه نکته ای که اگر میخوای که از افرادها نفرت نکنی اویه که گذشت و تحمل داشته باشیم. واقعا ما توجه داشته باشیم که افرادها بعض اوقات عصبانی موشنه، بعض اوقات قارش مایا، یک غصه منی هر انسان موجود است. این غصه سبب نشنه که ما از اون نفرت کنم. خب به هر حال زندگی نشیب و فراز داره، یک فرد زود قارش مایا، توجه داشته باشیم که این فرد قارش که امده شاید تمپرری باشه، لذا صبر و تحمل مابین ما باید پیدا شونه. و دیگه نکته ای که ما باید سعی کنم، کوشش کنم صبور باشم و او فرد مقابل را ما کم فرصت بیدم شیره، اپورچونیتی بیدم شیره. یعنی بوم چی که تو بر کم زره که قار تو امده بیل قار خو کسته تاکو و از او بعد شخصی که قار کده او خود چی شرمنده موشه در مرور زمان یا بسیار وقت زود یا کسته کم دیر کسته میلگه. یکی از چیزهایی که انسان را از دیگه نفرت وادار که نفرت کنه او یکی انسانها مابین چه کینه پیدا میشه. وقتی که کینه پیدا شد یعنی کینه توز انسان کی بود و کوشش نه از دیگه کسته نفرت کنه. نفسیت دانهایی رو میگه که علمای اخلاق هم میگه کینه توزی را کس از خود دور کو. بدی کی کس تو کدستو گو کس بدی کده اور د نیکی کس ته جواب بدی و بدی رو به بدی جواب ندی. اگر ایت کدی آهسته آهسته شخصیت تو جور مشه و از بعد گو کس که تو غلط کارم کد یعنی تو ضررم داده از لحاظ روحی تو دیگه چون که شخصیت تو جور شده دیگه از بعد یعنی خود خورا یا خود زندگی تو آرام مشنه. و دویم دیگه ای که تو نسبت به زو فرد نفرت کس پیدا نمونی. نکته دیگه ای که باید طرفش توجه کنیم، بعضی از افرادها ایه که حاسد است، حسادت را از خود دور کو، چون حسادت هم نفرت را کس ایجاد مونه. به هر حال درباره حسد مو باید جداگانه کس بیس کنی، خود را مقایسه دیفرنشیت نکو کدی افرادها یک چی ممکنه لایق باشه، ممکنه یک چی ذهین باشه، ممکنه اونش کوالیتیز باشه، مختلف کوالیتیز باشه. خود از اونها مقایسه نکو، کوشش کو ابیلیتی از خود پروان چراو کو رشد بدی تا که ترقی کنی. وقتی که مقایسه کدی که دیگه آهسته آهسته نفرت پیدا میشه کدی از او فرد، چون که او بالاتر است از تو از لحاظ بعضی از خصوصیات و بعضی از کاراکتریستیکس و غیره. ای دیگه یک نکته دیگه ای که باید توجه کنیم او یه که قضاوت بیجا فیصله، یعنی دوباره گو که زود فیصله نکو. مردم ممکنه در مختلف حالات یک گپ زده، در مختلف حالات یک عمل را که انجام داده. قضاوت های بیجا نسبت به افرادها مونی واقعا از او بعد نسبت به ازو نفرت که پیدا مونی. و دیگه ای که از افرادها توقع باید نداشته باشی.
زیاد توقع نکن از افرادها، از دوستها زیاد توقع نکن. اگر تو زیاد توقع کردی، زیاد امیدوار بودی که او تو کمک کنه و وقتی که او کمک نکرد نسبت به تو نفرت پیدا مونی و دوری که است پیدا موشنه و لذا از دیگه خود توقعی از دیگه که است ای صحیح نیست، توقعی بیجا. و ای که مغرور انسان باید نباشه، متکبر انسان نباشه. انسانی که متکبر بود یک خو افرادهاش نفرت مونه و افرادها کشی نفرت کرد، نتیجهش این میشه که تو از اون نفرت کنی و دوریا ایجاد میشه. لذا این نکاتی که در خدمت شما گفتم که چند راه حل برای نفرت نکدو یعنی نکردن کدی دیگه، این نکات را باید مطرف شی، حتما توجه کنیم. امیدوارم که نکاتی که میگم مفید ثابت میشه و مو شما بری به طرف یک زندگی سالم. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.